محترم، امیدوارم حالتون خوب باشه و هر جا که هستین سلامت باشین. قراره که این شلوار رو با هم ببافیم که از کمر بافته میشه و شلوارایی هم هستن که خب از مچ بافته میشن و ما این شلوار رو با پایه بلند میخوایم همش رو ببافیم که شما میتونین با پایه کوتاه یا پایه متوسط اینو ببافینش. اندازه دور کمر زنجیره میزنیم و زنجیرتون هم باید تعدادش زوج باشه و بعد این زنجیره هایی که زدین و پیچش و این تابش رو باز میکنیم و با پایه وصل به هم اتصال میدیم و بعدم یه دونه زنجیره میزنیم. مثل من که الان اینجا یه دونه زنجیره زدم و تعدادی که الان من برای آموزش سر انداختم چون فرصت ندارم بخوام خیلی این مقدار رو این دور کمر رو بشینم ببافم. الان من 44 تا زنجیره سر انداختم با این نخی که میبینه که ضخامتش چجوریه، نخ 40 هستش و قلابم هم که شمارش 5. خب این زنجیره ها رو وقتی که سر انداختین اندازه، حالا گفتم خدمتون دور کمر، یه مقدارم یه کم چند تا دونم حالا گشادتر شد اشکالی نداره چون بعدا ما اینو با یه بندی هستش که این میبندیم و به کمر این دیگه سفت میشه. اتصال که انجام دادین یه دونه زنجیره میزنین و همینجا که اتصال انجام دادین ببینین همینجا و یه دونه زنجیره زدین یه دونه پایه بلند میبافین و دوباره خونه بعدی گندمی بعدی یه پایه بلند، دوباره گندمی بعدی یه پایه بلند و تمام این گندمی ها رو یکی دونه پایه بلند میبافین تا برسیم به انتهای رج. خب من این رج رو تا انتها بافتم و اتصالم رو انجام دادم به بالای همین زنجیره که اول رج زده بودم. بعد 3 تا زنجیره زدم و دوباره تمام این خونه ها رو یکی دونه پایه بلند میبافیم تا برسیم به انتهای رج و این کار رو، این روند رو ادامه میدیم تا برسیم به فاق. و اگر نخواستین که شلوارتون از اون شلوارای تنگ باشه، شلواری که دارین حالا برای فرزندتون میبافین، نمیخواین که بالاش، قسمت بالاش تنگ باشه، وقتی رسیدین به قسمت فاق یه چند رج، یه چند سانت بیشتر میبافین. توجه فرمودین و میبافیم. منم حالا میبافم بعد میام خدمتون برای توضیح قسمت بعدش. خب بانوان محترم توجه بفرمایید. الان من یه چند رجی بافتم و میخواستم این خدمتون یه نکته رو عرض کنم. اگر خواستین رنگ، مثلا رنگی رنگی ببافین این شلوار رو، مثلا 2 رج پای بلند میبافین، 1 رج پای کوتاه با یه رنگ دیگه. حالا چجوری رنگ رو عوض میکنین وقتی که رسیدین به انتها؟ میگم چجوری رنگ رو عوض حالا منظورم اون رنگ عوض کردنه نیست، رنگ کاموا رو دارم عرض میکنم خدمتتون. ببینید الان وقتی که رسیدیم به انتهای رج و خواستیم که اتصال رو انجام بدیم، دیگه این رنگ لیمویی رو نمیگیریم از داخل این 2 تا حلقه بکشیم بیرون. مثلا این رنگ صورتی رو الان من میارم و ببینین به این صورت از داخل این 2 تا حلقه ها این نخ صورتی رو میکشم بیرون. توجه فرمودین؟ و حالا برای ادامه باف یه دونه زنجیره میزنین، این لیمویه هم سفتش میکنین. بعد همین اینجا که یه دونه زنجیره زدین میان یه دونه این 2 تا نخا رو میگیرین توی بافتتون، یه دونه پای کوتاه میبافین. دوباره خونه بعدی یه پای کوتاه، دوباره خونه بعدی یه دونه پای کوتاه و همین جوری دور تا دور رج رو پای کوتاه میبافیم. بعد دوباره رج بعد با رنگ مثلا همین لیمویی 2 رج یا 3 رج پای بلند میبافیم. توجه فرمودینم این نکته بود که میخواستم خدمتتون عرض کنم. خب حالا من اتصال انجام دادم. ببینید اون نخ صورتی من باز کردم، همونجوری میخوام حالا یه رنگ فعلا خدمت شما نشون بدم و این تعداد خونه ها، تعداد زنجیره هایی که سر انداخته بودیم حالا نصفش میکنیم و این دور تا دور رو میبافیم تا برسیم به این وسط اینجا که نصف ها. توجه فرمودین؟ حالا مثلا فکر میکنیم که رسیدیم به قسمت فاق و حالا میخوایم پاها رو شکل بدیم، پاهای شلوار رو ببافیمش. پس نصفش رو الان دور تا دور همجوری پای بلند میبافم تا برسم به وسط این قسمت. یعنی این تعداد رو تقسیم بر 2 میکنیم و سمت چپ رو کلا میبافیم دیگه. وقتی خواستین ببافین یه دونه زنجیره میزنین. خب بعد یه دونه زنجیره که زدین همینجا زیر زنجیره یه پایه بلند میبافین. دوباره خونه بعدی یه پایه
بلند. همینجوری میبافین تا برسیم به قسمت قرینش این سمت پشت شلوارتون. خب توجه بفرمایید، الان من اینو بافتم و رسیدم به این 22 تا اینا رو بافتم و رسیدم به اینجا این وسط. حالا یه دونه پای وصل میزنم به همین زنجیره اول رج، نخو میگیرم و به این صورت اتصال رو انجام میدم و یه پای وصل یا بافت نامرئی رو میزنم. ببینین به این شکل این دوتا قسمت برای ما جدا میشه و حالا این سمت و این سمت و وقتی که دیگه این اتصال انجام دادیم ببینین همین قسمتی که الان ما پای بلنداشو بافتیم، نه این سمت که هنوز نبافتیم. خب این سمت رو دیگه تا اون ارتفاعی که میخواین شما این پای شلوار رو میبافین تا اون ارتفاعی که در نظر دارین. یعنی الان دوباره حالا 3 تا زنجیره میزنین و همینجا بالای گندمی بعدی دوباره یه دونه پایه بلند و این کار رو همینجوری دور تا دور میبافین و ادامه میدین تا اون ارتفاعی که در نظر دارین میخواین که شلوارتون باشه و اینجا که میرسین دوباره اتصال انجام میدین دیگه. توجه فرمودین؟ و یه نکته دیگه میخواستم خدمتتون عرض کنم، ببین الان میتونیم 3 تا زنجیره نزنین، یه دونه زنجیره بزنین و کنار زنجیره یه پای بلند بزنین، نه از این قسمت ها، کلا از این بالا. اگر که خواستین میتونین اینجوری هم اتصالتون رو انجام بدین، یه دونه زنجیره در کنارش پای بلند و دور تا دور همجوری پای بلند ببافین، یا اینجوری که الان خدمتتون توضیح دادم. بانوان محترم توجه بفرمایید، الان من یه مقداری از این پاچه این شلوار رو بافتم و حالا میخوام برای این یکی پاشو ببافم که خب رنگ خودشو دیگه ندارم، نخم کم بوده، الان نخ صورتی برداشتم. ببینین اینجا از همین قسمت که بذارین اجازه بدین من قشنگ خدمتتون توضیح بدم از کجا. اینجا که باز کنم، یعنی وقتی اینا رو اینجوری میذارین کنار هم به این شکل، اینطوری همین اولین گندمی اینجا، خب یه نخو وقتی که دیگه اینجا کات کردین دوباره میان اینجا گره میزنین و وقتی که اینو دیگه گره زدین حالا 3 تا زنجیره میزنین یا همون یه دونه زنجیره در کنارش یه پای بلند. حالا ما مثلا 3 تا زنجیره میزنیم و میریم اون سمت کارمون رو میچرخونیم. ببینید به این شکل، ببینین به این شکل وقتی که 3 تا زنجیره رو زدیم کارو میچرخونیم و این و دقیقاً ببینین که کجا باید دوباره این پای بلند رو ببافین، تو این خونه اینجا، چون که توش بافت صورت گرفته. پس همینجا که الان خدمتتون نشون دادم یه دونه پایه بلند میبافین، دوباره خونه بعدی هم یه پایه بلند به این صورت. بعد این وسط که اینجوری باز میمونه اینو بعداً از همین قسمت اینجا اینجوری میگیرین میدوزین با سوزن پلاستیکی و کاموا. پس این طبیعیه که این شکلی الان باز میمونه این قسمت فاق و شما فعلا پای این ور رو پاچه این سمت رو دیگه ببافین برین تا اون ارتفاعی که میخواین. حالا ببینید خدمتتونم توضیح دادم، گفتم میتونین 3 تا زنجیره نزنین، از همین اول، از این اول که سر انداختین اتصال و اینا رو به این شکل انجام میدین، یه دونه زنجیره میزنین و در کنارش یه پایه بلند میبافین و بعد حالا میچرخونین کارتون رو این سمت رو یه پایه بلند میبافین. توجه فرمودین؟ اینم یه مدل اتصاله، حالا فرقی نمیکنه با اون حالتی که الان ما بافتیم و خدمتتون توضیح دادم. و یه نکته دیگه میخواستم خدمتتون عرض کنم، من برای پای کوتاه گفتم وقتی که بخواین 2 رج یا 3 رج پای بلند ببافین بعد یه رج رنگ دیگه با پای کوتاه ببافین، بعد دوباره وقتی میخواین رنگتون رو عوض کنین، رنگ نختون رو باز میگم رنگتون رو عوض کنین، رنگ کامواتون رو عوض کنین، ببینین وقتی که پای بلند رو میزنین توجه فرمودین 2 تا مرحله شو، یعنی یه مرحله شو 2 مرحله است دیگه به این صورت. بله داشتم خدمتتون عرض می‌کردم وقتی پای بلند رو میزنین ببینین به این صورت. حالا این پای بلندی که میخوایم ببافیم مگه طی یه مرحله و 2 مرحله نمیبافتیمش؟ خب حالا مرحله دومش رو دیگه این نخ خودتون از داخلش رد نمی‌کنی. مثلا به طور مثال نخ ما صورتیه، نخ صورتی از داخل این 2 تا حلقه آخری ها رد نمی‌کنیم، میایم یه نخ دیگه میاریم و
منم نخ ندارم، حالا این نخ سفیده رو مثلا چون دیگه لیمویی که ندارم. ببینین اینو میارین و رد میکنین و حالا بافتتون رو ادامه میدین. پس اینم نحوه تعویض رنگ نخا که من هم برای پای کوتاه خدمتتون توضیح دادم، همین که برای این پای بلندم خدمتتون توضیح دادم. پس امیدوارم که اینو الان اگه خواستین 2 تا رج پای بلند یا یه رج پای کوتاه ببافین دیگه متوجه شدین. حالا این قسمتم یه مقداری من میبافم. عزیزان من توجه بفرمایید، الان من این لنگه شلوارم تا یه مقداری مثل این ورش بافتم و باز میخواستم راجع به این قسمت وسط فاق، این قسمت وسط که بهش میگن فاق شلوار خدمتتون توضیح بدم. ببینین این وقتی که اینجوری هست، گفتم وقتی میبافین این حالت که این فضایی که به وجود میاد طبیعیه. بعد که دیگه تا اون ارتفاعی که خواستین 2 تا لنگه های شلوار رو بافتین، میایین و از همین کنار با سوزن پلاستیکی و همون کاموای همرنگش این دونه ها رو میگیرین از اون سمت، از سمت داخل و خیلی تمیز اینا رو میدوزین. خب حالا برای قسمت بالای شلوار که دیگه حالا من میخوام این نخ صورتی رو قیچی نکنم، به خاطر اینکه این نخای من همش قیچی و گره شده. بله داشتم خدمتتون عرض میکردم که من دیگه نخم رو قیچی نمی کنم و یه رنگ دیگه میارم تا اینو خدمت شما توضیح بدم، ولی شما با همون رنگ خودتون میایین و از این بالا، از این وسط که بافتو شروع کردین مجددا اینجا نخ میگیرین. حالا اینم اینطوری میتونین گره بزنین. خب و وقتی گره زدین نخ بگیرین و یه دونه زنجیره میزنین و در کنارش یه پایه بلند ببافین. خب به این صورت حالا یه دونه زنجیره میزنیم، یه دونه از این گندمی ها رو جا میذاریم، یه دونه این پایه ها رو و میریم خونه بعدی یه پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره میزنیم، خونه بعدی رو جا میذاریم، خونه بعدی یه پایه بلند میبافیم و مجددا یه دونه زنجیره، یه دونه خونه رو جا میذاریم، خونه بعدی یه پایه بلند میبافیم و همینجوری دور تا دور رج به همین شکل میبافیم. یه زنجیره، یه خونه رو جا میذاریم، خونه بعدش یه پایه بلند تا برسیم به انتهای رج تا بعد خدمتتون عرض کنم. توجه بفرمایید، من الان این بالای شلوار رو همونجوری که خدمتتون توضیح دادم بافتم و وقتی که دیگه نختون رو رسید به این آخر رج اتصال انجام دادین، دیگه یه زنجیره میزنین و نخو کات میکنین، نخو دیگه میبرین. بعد میاین و با همون نخ حالا یا با رنگ دیگه یه حلقه درست میکنین و تعداد، ببینین زنجیره میزنین حالا اون تعدادی که خودتون میخواین. بعد از داخل این پایه بلندا که بالای کمر شلوار زدین اینو رد میکنین، یعنی ببینید اینجوری یه دونه از داخل، بعد دوباره اینو میارین بیرون، دوباره میبرین داخل این حلقه ها و دوباره از اون پشت میارین بیرون به این شکل. دور تا دور رو این نختون رو زنجیره میزنین و از داخل این حلقه ها رد. یه نکته دیگه هم حالا باز خدمتتون عرض کنم، این شلواری که الان ما بافتیم خب بالاشو اینجوری انجام دادیم و شروع کردیم و بعدش هم خب این حلقه ها رو درست کردیم، اما حالا شما میتونین اندازه دور کمر بیاین و کشباف بزنین. حالا توجه فرمودین کشباف بزنین و بعد مثلا حالا اگه خواستین از داخل اون کشبافا که زده بودین همین زنجیره بزنین و رد کنین. کشباف هم که دیگه انشاءالله همه بلدین دیگه. ببینید اندازه دور کمر، حالا من یه چند تا الان زنجیره میزنم فقط واسه اینکه نشونتون بدم که چه جوری بافت میشه. اندازه دور کمر میایم زنجیره میزنیم، بعد رج بعدو خب کلا پایه بلند میبافیم. من پایه بلندا رو میبافم بعد میام خدمتتون توضیح میدم. خب ببینین الان من
این کشبافا رو یه مقداری زنجیره زدم، حالا مثلا میگیم اندازه دور کمر. خب و بعد این گردش باید بکنی. حالا من اینجا گردش دیگه نکردم، اینو گرد میکنیم و بعد این پایه بلند میزنین دور تا دور رو. حالا میخوام برجسته که از زیر از رو میبافیم، به خاطر اینکه کشباف رو نشونتون بدم. نگاه کنین این نخ روی قلاب میذارین دیگه، برجسته رو بلدین دیگه. از زیر این پایه قلاب رو میارین روی باف و یه برجسته از رو با پایه بلند میبافین. دوباره نخ روی قلاب میذارین، از این زیر پایه قلاب رو میارین روی بافتتون، بعد میبرین زیر باف و این زیر نخو میگیرین، همین زیر این پایه بلند رو میبافین. توجه فرمودین؟ ببینین دوباره الان نشونتون میدم. دوباره برجسته از رو میبافم، قلاب رو از این زیر میارم روی باف، نخ میگیرم و پایه بلند میبافم. به این صورت یه برجسته از زیر، یه برجسته از رو میبافیم. الان روی زیر روه. دوباره الان زیر یه بار نخ روی قلاب میندازیم، از این زیر قلاب رو میاریم روی بافت، بعد میبریم زیر بافتمون، نخ میگیریم و این پایه بلند رو اون زیر میبافیم. اینم یه مدل دیگه که اگر خواستین دور تا دور اول وقت میخواین شروع کنین، دور تا دور کمر رو میتونین کشباف ببافین. بعد از داخل اینا همینجوری زنجیره میزنین و رد میکنین اون نختون رو که زنجیره زدین. به جای اینکه اینطوری باشه بالاشو میتونین به این شکل. بعد یه نکته دیگه هم که خدمتتون خواستم عرض کنم، ببینین وقتی این شلوار رو تا اون ارتفاعی که خواستین بافتین، میتونین لب لنگه های این شلوار رو، اون یعنی قسمت مچ رو از همین کشباف ها ببافین و کشباف ها میتونین با قلاب یه مقداری سایز پایینتر و کمتر ببافینش. و این قسمت هم که گفتم خدمتتون، ببینین وقتی که دوتا لنگه ها رو میبافین، اینجا یه سوراخ میفته که این هیچ جای نگرانی نداره. از همین قسمت، از اینجا بغل این لنگه ها، شما این همجوری میدوزین خیلی ظریف از اون سمت تا به اون سمتش. توجه فرمودین؟ خب عزیزان من، سروران گرامی، اگه اجازه بدین من از حضور شما عزیزان مرخص بشم. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه. دوستان عزیزم، اگر از آموزش قلاب بافی این شلوار خوشتون اومد، حتما برام لایک و کامنت بذارین که خیلی ازتون ممنون میشم.